و یؤتی کل ذی فضل فضلا، به هر صاحب فضل الله تعالی فضلش را میدهد. شما دنیا را در نظر بگیرید، کارهای دنیوی را شما در نظر بگیرید، اگر میخواهید یک کاری درست در بیاید باید بنیانش درست باشه، باید بناهایی که قبل از رنگ و رنگریزی هست، قبل از هنر و هنرمندی هست، قبل از نقاشی هست، اون بنیانها را شما درست بکنید تا آماده رنگ بشه، آماده نقاشی بشه، آماده به اصطلاح هنرمندی بشه. وقتی بنیان شما درست نیست، رنگها اونجا ضایع میشن، اون هنر هنرمند هم اونجا ضایع میشه، ادوات و صنایع هم که شما اونجا به کار میبرید اون هم ضایع میشن. از این جهت الله تعالی میفرماید اول استغفار کنید بعد برگردید، به اصطلاح این گناه ها را کنار بذارید، زنگه ها را بردارید، صلاحیت زینت تقوا را حاصل کنید، بعد به طرف الله تعالی برگردید. و این زمانه و یؤتی کل ذی فضل فضلا، الله تعالی به هر صاحب فضلی فضلش را میدهد. و ان تولوا، اگر شما توجه نکنید، به آیات و پیام الهی توجه نکنید، به خواسته های خداوند متعال گردن ننهید، سر تسلیم نگذارید. و ان تولوا، اگر شما اعراض کنید، فانی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر. هر نبی آمده هست، حضرت صالح بوده، حضرت هود بوده، اینها می آمدن، این سخنانشان بود که شما به طرف الله تعالی برگردید، توبه کنید، استغفار کنید و از الله تعالی عذرخواهی کنید بابت اعمال ناشایسته و قبیح و زشتی که از شما سرزد شده است. اگر شما مسیر گناه را ادامه بدهید، اگر شما مسیر آلودگی را ادامه بدید، اگر سخنان بد و زشت خود را اصلاح نکنید، اگر تا به حال غیبت میکردید، هنوزم غیبت میکنید، اگر تا به حال نعوذ بالله به خود اجازه میدادید که به مسلمانی تهمت بزنید، الانم به راحتی تهمت میزنید، اگر به خود اجازه میدادید مال کسی را به ناحق بخورید، به آبرو حیثیت کسی تعدی کنید و بی حرمتی کنید و هنوزم ادامه میدهید و بر نمیگردید. و این تولو، اگر شما اعراض کنید یا اعراض کنند، فانی اخاف علیکم، من بر شما ای ملت میترسم، عذاب یوم کبیر، عذاب روز بسیار بزرگی را که از اون عذاب کسی نجات نمیکنه. در جای دیگه خداوند متعال میفرماید و من یعمل سوءا او یظلم نفسه، کسی که عمل بدی انجام داده که رضای الله تعالی در اون نیست، تعلیم رسول الله صلی الله علیه و سلم در اون نیست، عملی که به مسلمان ضرر میرسانه، بر وجود خود انسان ضرر میرسانه، به جامعه ضرر میرسانه، عملی که الله تعالی را خشمگین میکند، موجب غضب الله تعالی میشود، حیثیت ها و حرمت ها را از بین میبرند. و من یعمل سوءا او یظلم نفسه، یا بر خودش ظلم کرده هست، گاهی ما توجه نمی کنیم، بر خودمان ظلم می کنیم، دیگران ظلم دی به دیگران به جای خود که بر خودمان ظلم می کنیم. انسانی که ظالم به نفسه هست، ظالم به خودش هست، این می تواند که خودش را نابود کنه. صبح اذان میشه، موقع نمازه، اما مسلمان بیدار نمیشه، اهل اولاد را بیدار نمیکنه، فرزندان را بیدار نمیکنه، خودش هم تکانی نمیخوره، اهلیش هم تکانی نمیخوره، اصلا توجهی به نماز هم ندارم. این ظلم به خودش هست. کسی که نماز نمیخوانه به خودش ظلم میکنه، کسی که مال حرام میخورد به خودش ظلم میکنه، علاوه از این که بر دیگران هم ظلم میکنه. چرا؟ چون این مال حرام وقتی که بدن از اون تغذیه میشود، این بدن پاک نمیشه مگر اینکه استغفار کنه و توبه کنه و مال شخص را برگردانه. اگه همینطور بماند و بدون توبه و رد عوض به صاحبش بمیره، این بدن پاک نمیشود مگر با آتش جهنم
الله تعالی همه ما را و همه مسلمان ها را و بشریت را از آتش جهنم نجات بدهد. این ظلم به نفسه، عبادت نمی کنه، نافرمانی می کنه، ذکر نمی کند، یاد خدا را نداره، با قرآن خودش آشنا نمی کنه، همهش دنیا، همهش آسایش و رفای دنیا، همهش به فکر خود بودن تا این جسم را بنوازد، اما در فکر روح نیست. این انسان به خودش ظلم می کنه. ثم یستغفر الله، کسی که بدی کرده هست به خود ظلم کرده، اما ثم یستغفر الله، استغفار کنه، از رب العالمین عذر خواهی کند، یجد الله غفور رحیم، الله تعالی را بسیار آمرزنده و مهربان میبیند. خداوند متعال از گناه کسی دیگران را هم خبر نمیدهد، پنهان میذاره تا این بنده برگرده. اگر کسی اشتباه پنهانی داره که دیگران از اون خبر ندارن، در میان اون رب و بنده هست، این توبه کند و استغفار کنه و برگردد، خداوند متعال اون را میپذیره، توبه اش را قبول میکند. و استغفروا ربکم، از ربتان طلب استغفار کنید، ثم توبوا الیه، به طرف رب برگردید، ان ربی رحیم ودود، رب من بسیار مهربانه، بسیار دوست دارم. و استغفر الله ان الله غفور رحیم، اینا آیات قرآنه، الله تعالی تشویق میکند به استغفار، دستور میدهد به استغفار. و استغفروا الله، شما از الله تعالی طلب استغفار کنید، ان الله غفور رحیم. والمستغفرین بالاسحار، جایی که الله تعالی از متقین یاد میکنه، از اهل بهشت یاد میکنه، از صاحبان امتیاز یاد میکنند، اونجا میفرماید والمستغفرین بالاسحار، کسانی که انگام سحر استغفار میکنند، در دل شب تاریک که همه مشغول استراحتن، اینا بلند میشن، با رب العالمین مناجات میکنن، استغفار میکنن، عذرخواهی میکنن، اینها را رب العالمین دوست داره. والمستغفرین بالاسحار، در جای دیگه میفرمایه و بالاسحار هم یستغفرون، انگام سحر اینها استغفار میکنن. این نعمت عمر، نعمت بسیار بزرگی هست، این شبها نعمتهای بسیار بزرگی هستند، در صورتی که ما از اینها بهره ببریم. دیشب را اعلام میکردند که طولانی ترین شب پاییز و گذشت، طولانی تر بودنش با دقایق، با ثانیه ها هست، فرق چندانی با شبهای دیگه نداره، اما در دقایق شاید فرقی داشته باشه. اما دیشب را ما مسلمان ها چطوری سپری کردیم؟ در این شب طولانی به اصطلاحی که فریاد میزنیم ما، شب یلدا شب درازی هست، در اون شب چه سهمی ما در عبادت داشتیم؟ چقدر قرآن تلاوت کردیم؟ چقدر نماز خواندیم؟ چقدر ذکر کردیم؟ چقدر بالاخره دعا کردیم و مناجات کردیم؟ سهمی داریم؟ اگر داریم مبارکه، اگر همینطور به لهو و لعب و سرگرمی گذشته و جوک و لطیفه بگیم و این شبی که برای ما میتوانست بهترین پرونده را در دل خودش برای ما حفظ کنه و نگه دارد، با بیهودگی اون را به سر کردیم، باز هم وقت باقی هست استغفار کنیم.